خسته نباشین. وقت شما بخیر مسئولین گرامی و دوستای عزیزی که ویدیو را تماشا میکنن. شگوفه حسنی هستم. در 11مین جلسه ما در مضمون راوتینگ سویچینگ 1 و ما شما رسیدیم در بخش سبنتینگ و در روش VLSM. در جلسه قبلی با استفاده از VLSM یک مثال از کلاس A را سبنت کردیم و در این جلسه یک مثال از کلاس B را سبنت میکنیم. یک آدرس بر ما داده شده و این گفته در 3 شبکه که با تعداد هاست های مختلف دارن سبنت کنین. میشه که شما امرای ما یک جای یک مثال را انتخاب کنین و کارهایی را که من روی این مثال انجام میدم شما روی مثالی که خودتان انتخاب کردین انجام بدین، یا هم این مثال را تعقیب کنین و امرای ما یک جای کار کنین. و با ادامه از این مثال باز این را نمونه قرار داده شما میتونین مثال های دیگه و آدرس های دیگه از کلاس B را بر همین روش که روش VLSM در سبنتینگ است شما سبنت کنین. خب بیاین که شروع کنیم. بر ما یک آدرس داده شده با آدرس ماست از کلاس B. گفته 172 16 0 را که میشه سلش 16 یعنی 16 بیت مال نتورک است. ایده گفته با 3 شبکه تقسیم کنین. با 3 شبکه تقسیم کنین که هر شبکه ما چقدر است. یک شبکه ما 25 هاست داره، دیگه شبکه ما 14 هاست داره و دیگه شبکه ما 2 هاست. اوکی؟ ما در اول گفتیم که برای روش VLSM ما از بزرگترین نتورک خود شروع میکنیم که بیشترین هاست داشته باشه. او کدام است؟ 25. پس ما از 25 شروع میکنیم، باز میریم 14 رو محاسبه میکنیم دوره، باز بعدش هم آدرس هایی که NID و BID و HID است اونا رو ست میکنیم. کار اولی که میکنیم کلاس ما معلوم دار است که کلاس چی است؟ B است. میریم سبنت ماسکش آشنا میکنیم. سبنت ماسکش میشه 255.255.0.0 دو نتورک و 2 هاست. کار بعدی میریم امی سبنت ماسک را با باینری آشنا میکنیم. 1 2 3 4 5 6 7 8. اینه میمونم برای نتورک های دیگه هم دیگه پاک نمیکنم. 1 2 3 4 5 6 7 8. این چند میشه؟ 8 و این چند میشه؟ 3 4 5 6 7 8. خب این را با باینری هم تقسیم کردیم. حالا یک عدد را پیدا کنیم که از بخش هاست جدا کنیم که 25 بر ما بده. از 25 کم نشه، زیاد شد خیر است. بازم دو را به نمای 4 اگه بالا ببریم 16 میشه، به نمای 5 اگه بالا ببریم میشه 32 فکر میکنم میشه. خب چند دو به نمای 5 2 به نمای n منفی 2 فرمول ماست. دو به نمای n منفی 2. دو را که به نمای 5 بالا ببریم منفی 2 کنیم مساوی میشه به 30. خیر است که از این 5 بیت زیاد است اما کم نباشه. پس انکریمنت بیت ما در اینجا چند شده؟ 30 یا 32. دویشم که منفی نکنیم. از طرف هاست جدا میکنیم. 1 2 3 4 5. این رو میمانیم برای هاست و متباقی چی میشن؟ تغییر میکنن به شبکه. اینا میشن آن. انکرمنت بیت ازی میشه 32 یا 30. 2 منفی کنیم 30 منفی نکنیم 32. این را جمع میکنیم. این را قیمت هایش بانم. این میشه 128. ایش میشه 64. آخرین بیت ما میشه 32. پس اینی 32 اینی انکریمنت بیت است. انکریمنت بیت است. خب انکریمنت بیت را پیدا کردم. سبنت ماسک جدیدش را پیدا میکنم. سبنت ماسک جدید از این نظر به یک نوشته کنم چند میشه؟ میشه 255 دات. این هم مکمل است.
255 دات. این هم مکمل شده. 255 دات. این را جمع میکنیم 128 64 32 که جمع کنیم میشه 224. 224 این میشه ساب نت ماسک جدید برای نتورکی که دارای 25 هاست است. صحیح؟ 25 هاست را محاسبهش تکمیل کردیم. میریم برای 14 هاست. فقط مهممو اینکرمنت بیت هاست که بر خود یادداشت بگیریم که باز نظر به او NID و سی آدرس دیگر هم مشخص کنیم. این دیگه چی میکنم؟ پاک میکنم. اینی رو پاک میکنم. این رو پاک میکنم. و باینری ما چون خط خور شدم یک اثر بیت های باینریش ناشته میکنم که برای محاسبه دیگه بیه. این پس ناشته کنم 1 2 3 4 5 6 7 8. صحیح؟ میریم به نتورک دیگه ما که 14 است. حالا چند قرض کنم دو رو به نمای چند بالا ببرم که یا 14 شوه یا از 14 زیادتر شوه، 16 شوه، 15 شوه، اما کمتر نشه. بیشتر گفتم دو رو به نمای 4 بالا نمیبرم که 16 میشد، به نمای 5 بالا بردم. این دفعه دو رو به نمای 4 اگه بالا ببرم 16 رو برم میتن که دو هم منفی کنم مستقیم چند میشه؟ 14 میشه. دو به نمای این منفی 2 مساوی 2 به نمای چند گفتم؟ 4 منفی 2 مساوی میشه با این میشه 16 منفی 2 میشه 14. و بیتی که قرض کردنی هستم چند است؟ 4. یعنی 4 شا برای هاست میمونه، باقی رو به نتورک. 2 3 4 این میشه هاست، متبقیم چی میشه؟ آن میشه یا شد نتورک. حالا میرم ساب نت ماسک ما پیدا میکنم. ساب نت ماسک جدید برای ازی 255 از یک دیدیم دا 255 این هم تمامش آن شده 255 دات این را جمع میکنیم 128 64 32 16 که جمع کنیم میشه 240. این شد ساب نت ماسک جدیدم. و آخرین بیت من اینجا چند 16. این میشه اینکریمنت بیت از چند شد 16. اوکی دن این هم ختم. میریم با شبکه دوی ما. یا رو پاک میکنم انشالله که یادداشت شده باشه دیگه که شما دیده باشین کار کردش. اینی بیتان رو پاک میکنیم چون قلم خور شده اصلا ناشته میکنیم بر شبکه دو. چند قرض کنیم که دو را برم بتم از دو کم نشه زیاد شد خیره. دو را به نمای دو اگر بالا ببریم امی قیمت را بر ما شاید بتم دیگه. دو به نمای n منفی 2 مساوی میشه 2 به نمای 2 4 منفی 2 مساوی به 2 را برم بتم. بیت قرضی ما چند است؟ 2. پس از این طرف میایم جدا میکنیم 1 2 این رو میمانیم برای هاست متبقی را نتورک میکنیم. صحیح. حالا میریم ساب نت ماسک جدید برای نتورک دور نوشته میکنیم. ساب نت ماسک جدید میشه این مکمل است میشه 255. این هم مکمل است میشه 255. این هم مکمل است میشه 255 و قیمتایش میمونیم 128 جمع 64 جمع 32 جمع 16 جمع
8 جمع 4 فقط 2 1 مانده که مجموعاً میشه 252 داد 252. این شد سبنت ماسک جدیدیم برای شبکه 2 و انکریمنت بیت ما آخرین بیتی که ما دارم قیمتش از اینجا گرفتیم. قیمتش چند است؟ 4. انکریمنت بیت از این میشه 4. این هم مثبت کردیم. خب من دیگه اینا رو پاک میکنم تمام میشه و میرم NID و HID هر کلاس را مثبت میکنم. اول میریم از شبکه که 25 نتورک بود محاسبه میکنیم. در کجا بیاییم ناشته کنم؟ خب بیاییم اینجا ناشته کنم شاید جایشم. از شبکه چنده؟ 25 نتورک محاسبه میکنیم. NIDش چند میشه؟ 172 16 00 دات 16 دات 0 دات 0 صحیح. و میریم با BIDش باز BIDش هم محاسبه میکنیم. BID از این میشه 172 16 دات 0 دات 31. چرا؟ اینجا 32 داریم. 172 16 دات 0 دات 31. در می بیت آخری حسابی ما داره. 32 نمیگیریم چون انکریمنت بیت ما 32 بود. اینجا 31 میگیریم. 32 رو نمیگیریم که به نتورک دیگه ما NID میشه. HIDش رو محاسبه کنم. میشه 172 16 دات 0 دات 1 الا 31 اینجا 31 اینجا میه 32 به نتورک دیگه ما میه. خب بریم از 14 نتورک محاسبه کنیم. NID 14 نتورک ما میشه 172 16 0 دات 32. یک از زیاد میگیریم. NIDش میشه 172 دات 16 دات 0 دات 31. چند میشه؟ 32. HID و BID. BID رو محاسبه میکنیم. HID رو میمانیم. BIDش میشه 172 16 دات 0 دات 47. اینجا چند بود انکریمنت بیت ما؟ 16. 16 را سر 31 میندازیم. دات 16 دات 0 دات 48 میشه. 47 میگیریم. 48 هم میمانیم برای نتورک دیگه ما. با HIDش میشه 172 16 0 31 32 33 الا سر 33 که انکریمنت بیت ما چند بود؟ 16 دیگه بود. او رو پرتیم میشه 46 تا 46 30 40 46 47 48 49 میشه. 46 اونجا میمونم. 46 میشه 48 46 اونجا میمونم. 7 اونجا 8 میگیرم برای نتورک دیگه. و نتورک دیگه هم که دوسته دو رو محاسبه کن. دو NID ما میشه 172 دات 16 دات 0 دات از اینجا میبینیم. BID چی شد؟ اینجا 47. اینجا میشه دات 0 دات 48. این شد NID. HID باشه. BID شو میبینیم. BID ما میشه 172 دات 16 دات 0 دات سر 48. ما اینجا چند دیگه؟ اینجا انکریمنت بیت ما بود در شبکه 2. انکریمنت بیت ما 4 بود. 48 49 50 51 52 50
یک اینجا دوش به شبکه دیگه میره. ایش میشه 172 چایدیش داد 16 داد 0 داد 47 48 49 الا سر 49 که 4 دیگه پرتیم 49 50 51 49 50 51 52 53 الا 50 میشه 51 اینجا میه 52 میره به دیگه و شبکه دیگه. خب این هم سبنت با VLSM از کلاس بی و در جلسه بعدی یک نمونه از کلاس سی را همکار میکنیم و موضوع سبنتینگ را خاتمه میدیم. تشکر.